با سلام خدمت دوستان گرامی، بنده بهرام میلانی هستم. امروز میخواهم نکاتی را در مورد تعمیرات گیرنده های دیجیتال، حالا چه گیرنده های دیجیتال خانگی و دیویار ها و اقسام گیرنده های مختلف را بهتون عرض کنم. ببینید این گیرنده ما به مشکل برخورده و وقتی میخواد بالا میاد رو بوت کلیک کرده. اکثر مواقع ایراد این دستگاه ها من بعضا اکثرا از تغذیه هست که با توجه به اینکه برگ ورودی قسمت اولیه سویچینگ ما سالم است، ما بررسی ببین این خازن باد کرده. با تعویض این دو تا خازن خروجی این مشکل ما به راحتی حل خواهد شد. ولی بعضی مواقع که آیسی سویچینگ ما به مشکل برمیخوره که بعضا ناپیداست، چه مجبور میشیم کل این بورد را عوض کنیم. و ایرادهای تغذیه دیگه ناشی از این آیسی تغذیه هم میشه و قسمت های مختلف دیگه که بنده به مرور زمان خدمت دوستان گرامی عرض خواهم کرد که البته بعضی مواقع که مثلا قسمت سویچینگ ما خراب میشه، این اپتوکوپلر 817 ما خراب میشه و باید با بررسی قسمت های مختلف مدار از سلامت و صحت مداری اطمینان حاصل کنیم که بعضا این فیوز کوچک ورودی مدار که در ورودی مدار هست بعد ورودی تغذیه به این فیوز رفته، بعضا این میسوزه که باید اینو تعویض کرده و عاجزانه خواهشمندم که به جای فیوز به هیچ وجه سیم قرار ندید و اینو اگر نتونستی پیدا کنید حتما یه چیز معادل اینو پیدا کنید. هست تو بازار، خواهش میکنم به جای این فیوزه سیم قرار ندید و الان خود کارخانه میتونست به جاش سیم قرار بده. با تشکر از شما دوستان گرامی، من بهرام میلانی هستم. تا آموزش دیگر، خداحافظ.